برام خدا و بارد سلام به خبرهای ساعت 6 از شبکه جهانی خورشید خوش آمدید. امروز پنجشنبه 4 جدی سال 1399 هجری خورشیدی است که برابر می شود با 24 دسامبر سال 2020 میلادی. در نخست سر خط چند خبر مهم. تأکید معاون نخست ریاست جمهوری به حفظ دستاوردهای 18 سال گذشته در روند گفتگوهای سال. خروج تمام نیروهای آمریکایی از افغانستان تا ماه می سال آینده میلادی. نگرانی ها از وضعیت بد امنیتی مدافعان حقوق بشر در کشور. جلوگیری از 436 تخطی در شبکه های اجتماعی در یک سال گذشته از سوی وزارت مخابرات و تکنولوژی معلوماتی. با جان باختن بیش از 20 پناهجو در نتیجه واژگون شدن یک قایق حامل آنان در آبهای تونس. مشروع خبرها. فرشک و احسانی فعال حقوق زن همراه با برادر کوچکش از سوی افراد مسلح ناشناس کشته شد. گفته می شود که این رویداد پس از چاشت امروز در روستای دهنو زدخیل ولسوالی حسی اول کوهستان ولایت کاپیسا رخ داده است. وزارت امور داخله تا اکنون در مورد این رویداد چیزی نگفته است. این در حال است که ترورهای هدفمند در این اواخر افزایش یافته و روز گذشته یوسف رشید رئیس بنیاد انتخابات آزاد و عادلانه افغانستان از سوی افراد مسلح ناشناس در کابل کشته شده بود. امرالله صالح معاون نخست ریاست جمهوری میگوید که مرگ بهتر از توافقنامه صلح است که حق رأی و دستاوردهای سالهای پسین را از مردم افغانستان بگیرد. وای تاکید میکند که زعامت را باید مردم افغانستان تعیین کنند و هویت های پارچه پارچه نمیتواند افغانستان را به صلح برساند. در این حال معاون دوم ریاست جمهوری میگوید که طالبان با افزایش خشونت ها به ویژه با انجام حمله های هدفمند به دنبال بنبست کشانیدن گفتگوهای صلح هستند. گزارش از نعمت الله حبیبی. امرالله صالح معاون نخست ریاست جمهوری اینجا در نشستی درباره صلح و جنگ افغانستان حرف های تازه ای را مطرح می کند. او در کنار اینکه می گوید با هویت های پارچه پارچه افغانستان به صلح نمی رسد، تاکید می کند که مرگ بهتر از توافقنامه صلح است که حق رأی را از مردم افغانستان بگیرد. زیامت شورای کویته، شورای پشاور، شورای العقد، شورای فلانی، شورای فلانی، شورای قومی، شورای مصلحین، شورای مخیرین، اینمی نباید زیامت تعیین کنه. زیامت باید فرد از این ملت تعیین کنه. آقای صالح به علتهای جنگ در افغانستان میپردازد و تاکید میکند که زعامت را در افغانستان باید مردم افغانستان تعیین کنند. مرگ بدار آویخته شدن، سینه تکه تکه به گور رفتن به مراتب شرف داره نسبت به او توافقنامه که ما حق رای از ملتم بگیرم و با یک حلقه خاص بتم. در همین حال معاون دومی ریاست جمهوری میگوید که طالبان با افزایش خشونت ها به ویژه با انجام حمله های هدفمند به دنبال بنبست کشانیدن گفتگوهای صلح هستند. او تاکید میکند که طالبان برخلاف توافقنامه قطر خشونت ها را افزایش دادند و هیچ نشانه ای از قطع رابطه این گروه با شبکه های هراس افغان دیده نشده است. دولت افغانستان حسنیت خود را برای ایجاد فضای اعتماد با رها ساختن هزاران زندانی مجرم طالب نشان داد. در حالی که گروه طالبان برخلاف موافقتنامه خود با آمریکا هنوز هم بر تشدید خشونت پافشاری دارد و حتی برای جنگ‌های وسیع‌تر آمادگی می‌گیرد. در میان برخی ها می‌گویند وضعیت جنگ و صلح با گذشت هر روز پیچیده می‌شود. و روشن نیست این وضعیت افغانستان را به کجا میبرد. دلته یو گنس او مبهمه موضوع ده. کله چې موږ د افغانانو سرنوشت ته ګورو په پیلي حالت کې یو نامعلوم حالت څرګندوي. هیڅ وضعیت موږ ته نه معلومیږي، هیڅ تاثیرات موږ ته نه د صلح معلومیږي، نه د بین الافغاني مذاکراتو معلومیږي. همزمان با این بحث ها درباره سال جنگ نیز در نقاط گوناگون افغانستان ادامه دارد. نبردهایی که در واپسین روزها سخت مرگبار بوده و ده‌ها تن را با کولهبار از آرزوها زیر خاک فرستاده است.
وزارت دفاع آمریکا میگوید که نیروهای ویژه عملیاتی این کشور برای مبارزه با القاعده و پشتیبانی از نیروهای امنیتی در افغانستان و ماموریتشان ادامه خواهند داد. کریستوفر میلر، سرپرست وزارت دفاع آمریکا، در دیدار با نظامیان آمریکایی در کابل گفته است که نیروهای ویژه عملیاتی این کشور اولین گروه سربازان آمریکایی بودند که در سال 2001 میلادی به افغانستان آمدند و اکنون آخرین دسته سربازان هستند که افغانستان را ترک خواهند کرد. او تاکید کرده است که تمام نیروهای آمریکایی در ماه می سال آینده میلادی از افغانستان بیرون خواهند شد. حرف های تازه درباره خروج نظامیان آمریکایی از افغانستان. سرپرست وزارت دفاع آمریکا در سفرش به افغانستان در دیدار با نظامیان آمریکایی در کابل گفته که نیروهای ویژه عملیاتی این کشور آخرین گروهی از سربازانی است که افغانستان را ترک خواهند کرد. او تاکید کرده است که تمام نیروهای آمریکایی در ماه می سال آینده میلادی از افغانستان بیرون خواهند شد. نیروهای خاص عملیاتی ما آخرین گروهی از سربازانی است که افغانستان را ترک می کنند. نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان قابلیت های خوبی پیدا کرده، اما در صورت نیاز امریکا هنوز هم می تواند طالبان را سرکوب کند. ابر قدرت در حال خروج است. اگر رهبران سیاسی ما نتانند که صلح بیابند با دشمن، با طالب، افغانستان به طرف یک جنگ داخلی خانمانسوز روان است. بارها در افغانستان، منطقه و حتی در سطح جهان تا حالا این بوده که خروج زود هنگام نیروهای خارجی از افغانستان بدون دست یافتن به یک توافق صلح پایدار با پیامدهای ناگواری به همراه خواهد بود. این باید و نبایدها درباره خروج نظامیان آمریکایی همزمان با بحث صلح در افغانستان است. گفتگوهای مستقیم میان افغانان که تا حالا بر جنگ خونبار در افغانستان هیچ تأثیری نداشته است. دای مرکزی هم از این نگرانی دارند که مبادا با خروج قوای بین المللی افغانستان بار دیگر مرکز یا جایگاه تروریست‌های خارجی قرار نگیره و هم به کشور همسایه و به هم به جهان یک تهدید دیگری را متوجه نسازند. بر بنیاد توافقنامه آمریکا و طالبان، تمام نیروهای آمریکایی باید در ماه می سال آینده میلادی افغانستان را ترک کنند. اما خروج این نیروها بستگی به قطع روابط طالبان با القاعده دارد که هنوز به باور بسیارها عملی نشده است. وضعیت مدافعان حقوق بشر در افغانستان به گونه جدی نگران کننده است. محمد سرور دانش میگوید که هراس افغانان با استفاده از روش‌های تازه جنگی و ترورهای هدفمند میخواهند به اعتمادی مردم را نسبت به دولت بیشتر کنند تا در مذاکرات صلح امتیاز بیشتر به دست آورند. در این حال رئیس کمیسیون مستقل حقوق بشر از حکومت میخواهد که راهکار جدید را برای تامین امنیت مدافعان حقوق بشر، فعالان مدنی و رسانه‌ها روی دست گیرد. محمد سرور دانش، معاون دوم ریاست جمهوری، هشدار می‌دهد که دشمن قصد دارد با استفاده از روش‌های تازه و ترورهای هدفمند فعالان آزادی بیان، انتخابات و حقوق بشر زمینه بی‌اعتمادی میان حکومت و مردم را بیشتر کنند و از این راه در مذاکرات صلح امتیاز بیشتر را به دست آورند. آقای دانش به نهادهای امنیتی تاکید می‌ورزد که از هر راهکار جدید باید برای تامین امنیت مردم استفاده کنند. دشمن امروز همه نظام و همه ارزش‌ها و دستاوردهای 20 سال اخیر را هدف قرار داده است. هدف اصلی آنان این است که اول در میان مردم موج از رعب و وحشت و ناامیدی ایجاد کنند و در مرحله دوم بین همه ما، بین دولت و مردم، فاصله و تفرقه ایجاد کنند و مردم افغانستان را و نهادهای ما را به جان همدیگر بیاندازند. در همین حال رئیس کمیسیون مستقل حقوق بشر میگوید وضعیت حقوق بشر در افغانستان به گونه جدی نگران کننده است. او تاکید می‌ورزد که بیشتر مدافعان حقوق بشر زیر تهدیدهای امنیتی قرار دارند. با گسترش ناامنی و با تداوم جنگ، متاسفانه وضعیت برای مدافعان حقوق بشر روز به روز دشوارتر میشه. جان و حقوق مدافعان حقوق بشر تحت تهدید است. وضعیت برای مدافعان حقوق بشر در افغانستان وضعیت آسان نبوده در سالهای گذشته. بر حقوق و ارزشهایی که داره حقوق بشر و مدافعین حقوق بشر
زمینه سازی بکنه و بهبود ببخشه و تاکید بکنه که امی ارزش ها واقعا عملی شوه. با این همه مدافعان حقوق بشر حکومت را در زمینه تامین امنیتشان به سهل‌انگاری متهم کرده و تاکید می‌ورزند که حکومت باید راهکار جدید را برای تامین امنیتشان روی دست گیرد. در بعضی موارد دولت نیز مسئول قلمداد می‌شود. در نتیجه از چندین سال بدین سو تعداد زیاد همکاران خود را در کابل و سایر ولایات از دست داده‌ایم. نگرانی های کمیسیون مستقل حقوق بشر از ترورهای هدفمند مدافعان حقوق بشر در حال مطرح می شود که بر بنیاد گزارش ها در چند سال پسین 7 تن از فعالان حقوق بشر در افغانستان ترور شدند. وزارت داخله می گوید که طالبان در میدان های نبرد شکست خوردند و به قتل های هدفمند رو آوردند. محمد مسعود اندرابی وزیر داخله تاکید میکند که طالبان میخواهند از طریق قتل‌های هدفمند در مذاکرات صلح امتیاز گیری کنند. در این حال معین مبارزه با مواد مخدر وزارت داخله میگوید که در جریان سال 2020 میلادی پلیس مبارزه با مواد مخدر 3418 مجنون را در 2901 عملیات بازداشت کردند. نوید کاوش. همزمان با توقف 3 هفته‌ای گفتگوهای صلح و سفر هیئت مذاکره کننده طالبان به پاکستان، وزیر داخله میگوید طالبان هنوز ارتباطشان را با گروه‌های افراطی و گروه القاعده قطع نکردند. طالبان و روابط هغه افراطیان سر ختم شوی ندی، د القاعده سر ختم شوی ندی، نو زمونږ ټول خبرې د صلح نه او د توافقات نه دای دي چې دوی دغه فرصت چې افغانستان خلق ورته ورکړی دی دین استفاده وکي. با افزایش قتل‌های هدفمند در شهر کابل، وزیر داخله می افزاید طالبان در میدان‌های نبرد شکست خورده و به قتل‌های هدفمند رو آوردند و می‌خواهند از این طریق در گفتگوهای صلح امتیاز گیری کنند. دیگر راهی نمانده و اونا فکر می‌کنند که با ترور و با هدف قرار دادن هر شخص و هر فرد و در هر منصبی که باشه در اذهان مردم مخشوش بتانن و با بتانن از این را کدام دستاورد در صلح داشته باشن. از سوی هم امروز احمد ولی هوتک ورزشکار جوان افغانستان از سوی وزارت داخله همچون سفیر مبارزه با مواد مخدر پلیس گزینش شد. معین مبارزه با مواد مخدر وزارت داخله که در معرفی ولی هوتک سخنرانی میکرد افزود که در جریان سال 2020 میلادی 2901 عملیات را پلیس مبارزه با مواد مخدر انجام داده که در پی آن 3418 مظنون بازداشت شده است. یکی از تدابیر مؤثری که در پهلوی سایر اقدامات مفید میتواند نقش اساسی در جلوگیری از اعتیاد به مواد مخدر نزد قشر جوان و مستعد جامعه ما ایفا نماید همانا تعمیم ورزش میان نوجوانان جوانان و سایر افراد جامعه است. این سال ما یک سفیر که وظیفه ما زینه سازی و بازدیده است، انشاءالله حتما میکنم. وزیر امور داخله در حالی از روی دست گرفتن طرح جامع برای جلوگیری از رویدادهای ضد امنیتی سخن میزند که شهر کابل در چند ماه پسین گواه رویدادهای خونینی بوده است. وزارت صحت عامه از شهروندان کشور خواسته است تا از سفر به کشورهای بیرونی خودداری کنند. مسئولان این وزارت می افزاین که آمار مبتلایان با ویروس کرونا در کشور رو به افزایش است و در 24 ساعت پسین 234 تن به این ویروس مبتلا شده و 9 تن دیگر از سر آن جان باختند. وزارت صحت عامه شهروندان کشور خواسته است که برای پیشگیری از گسترش بیشتر ویروس کرونا در کشور از سفر به بیرون از کشور به ویژه کشورهای ایران و پاکستان که آمار کرونا در این کشورها بیشتر می باشد خودداری کنند. یک توصیه که از طرف وزارت صحت عامه فعلا برای هموطنان ما داده شده که سفرهایی که به خارج میکنه مخصوصا به پاکستان و ایران به 4 هفته آینده ایره به تعویق بیندازه. این در حال است که در 24 ساعت پسین در کشور 234 واقعه مثبت ویروس کرونا به ثبت رسیده و در این مدت 9 تن از اثر این ویروس جانهایشان را از دست دادند. در 24 ساعت گذشته 2568 معاینه یا افراد مشکوک معاینه شده که 234 معاینهشان مثبت است که تعداد تمام کسایی که مثبت شدند 51594 است. 662 تن شفایاب شدند که تعداد تمام کسایی که شفایاب شدند به 40582 میرسه و متاسفانه در 24 ساعت گذشته ما 9 فوتی داشتیم.
وزارت صحت عامه در حالی از همگیری موجود دوم ویروس کرونا در کشور هشدار می‌دهد که شهروندان کشور به برنامه‌های این وزارت بی‌باورند و می‌گویند مبارزه حکومت در موج نخست این ویروس ناکام بوده و پول‌های زیاد حیف میل شده است. حکومت ما خود نتونسته به خاطری که از همه پولا که زدن از همه پول کرونا را تا جایی که ما در جریان هستیم دولت زده او مصارف انگفتی را که دولت در قسمت آگاهی دهی کرونا انجام داده با او سطح مصارف درست نتونسته که از خان مردم سهی روشن بسازد در برابر مریض. این در حال است که آمار مجموعی مبتلایان به ویروس کرونا در کشور به 51594 تن رسیده و شمار جان باختگان هم به 2135 تن افزایش یافته است. و حالا وقفه کوتاه. در یک سال پسین از 436 تخطی در شبکه‌های مجازی جلوگیری شده است. مسئولان وزارت مخابرات و تکنولوژی معلوماتی میگویند که به منظور جلوگیری از تخطی‌ها در صفحات اجتماعی و افزایش سطح سواد دیجیتالی مردم قرار است به زودی قوانین و قواعد شبکه‌های اجتماعی در کشور ساخته شود. وزارت مخابرات و تکنولوژی معلوماتی در نشستی که زیر نام ما دیجیتالی فکر میکنیم به همکاری سازمان احیای افغانستان امروز در کابل برگزار شده بود میگوید به دلیل پایین بودن سطح آگاهی مردم به شبکه‌های اجتماعی تنها در یک سال پسین از 436 مورد تخطی سایبری در کشور جلوگیری شده است. به گفته این وزارت قرار است به منظور افزایش سطح سواد دیجیتالی مردم به شبکه‌های اجتماعی و همچنان جلوگیری از تخطی‌های سایبری در کشور به زودی قوانین و قواعد شبکه‌های اجتماعی در کشور ساخته شود. ما تصمیم داریم که توسط برنامه‌های مختلف قوانین و قواعد شبکه‌های اجتماعی را به زبان‌های ملی ترجمه بکنیم و حتی در این قسمت می‌خواهیم انیمیشن ها ایجاد شود، ساخته شود، بیلبورد ها نصب شود تا مردم سواد دیجیتالیشان بلند بره. یعنی که آگاهی کامل استفاده از صفحات اجتماعی را اینا داشته باشند تا در روشنی اطلاعات بتانند از این صفحات استفاده بکنند. اسوی هم مسئولان سازمان حیر افغانستان میگویند برای آگاهی کامل مردم به سواد دیجیتالی در کشور قرار است شماری از کاربران مطلع شبکه‌های اجتماعی به ویژه فیسبوک را به عنوان سفیران فرهنگی فیسبوک در کشور گزینش نمایند. هر افغانستان او فیسبوک د موک دیجیتال فکر کو برنامه کې چې په ټول هیواد کې د دیجیتال سواد زده کړې برنامه ده ساده د همکارۍ لاس ورکړی دی. په دې ملګرتیا کې په افغانستان کې د ډیجیټل وسیلو او خدماتو پراخه ساحه او د ټول هیواد په کچه د افغانانو وړتیا د ټولنیز او خلکو پرمختیا لپاره ډیجیټل عملیاتي سیستمونه او ابزار کاروي. با کارگیری نادرست فیسبوک تقویت شایعات را در جامعه کمک کرده است و شهروندان افغانستان را در تفکیک اطلاعات واقعی و نادرست با چالش مواجه ساخته است. سهولت در استفاده از فیسبوک و فضای باز این رسانه اجتماعی سبب شده تا قشر بزرگی از بیسوادان و کمسوادان زیر تاثیر اطلاعات نادرست و غیر واقعی قرار بگیرند. به گفته وزارت مخابرات و تکنولوژی معلوماتی به منظور دسترسی شهروندان به اینترنت با کیفیت و ارزان قرار است به زودی روند توزیع اینترنت از طریق فایبر نوری در خانه ها نیز آغاز شود. و حالا نرخ اسعار. چند رویداد از جهان. در نتیجه واژگون شدن یک قایق حامل پناهجویان در آب‌های تونس بیش از 20 پناهجو جان باخته و شمار ناپدید هستند. بر بنیاد گزارش‌ها گارد ساحلی این کشور گفته است که این پناهجویان آفریقایی تبار تلاش داشتند تا با عبور از دریای مدیترانه خود را به جزیره لامپدوسا در ایتالیا برسانند. نیروهای نجات توانستند که 5 پناهجو را نجات دهند و تلاش برای پیدا کردن 20 پناهجوی دیگر ادامه دارد.
نیروهای امنیتی توپیا در حمله تلافی جویانه بر عاملان حمله مرگبار در منطقه گومز بیش از 42 شبان نظامی را کشتند. با گزارش خبرگزاری یوترس، دیروز ده ها مرد مسلح بر یک دهکده در این منطقه که با سودان هم وضع است حمله کرده و بیش از 100 تن را کشتند. ابیها احمد نخست وزیر ایتوپیا امروز افزود که سربازان بیشتر را برای تامین امنیت به این منطقه می فرستند و همچنان تمام عاملان حمله دیروز را به سزایشان می رسانند. چین گفته است که به دلیل شیوع گونه تازه ویروس کرونا در بریتانیا تمام پروازهای مستقیم و مبدا به مقصد آن کشور را ممنوع می کند. بر بنیاد گزارش ها ونگ ونبن سخنگوی وزارت خارجه چین افزوده است که ممنوعیت پرواز به بریتانیا تا زمان نامعلوم ادامه خواهد داشت. پیش از این نیز شماری از کشورهای جهان پرواز مستقیم به بریتانیا را ممنوع کرده بودند. در این حال نخست وزیر کره جنوبی گفته است که کشورش واکسن ضد کرونا را برای بیش از 16 میلیون تن وارد می کند. وزیر خارجه ایران ادعای دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا در پیوان به دست داشتن تهران در حمله به سفارت آمریکا در بغداد را رد می کند. با گزارش خبرگزاری یوترس رئیس جمهوری آمریکا دیروز گفت که حمله راکتی بر سفارت کشورش در بغداد کار ایران بوده است. محمد جواد ظریف در واکنش گفته است که این ادعای آمریکا بی‌بنیاد. تشکر از توجهتان به خبرهای این ساعت. خدا نگهدار. شب بر شما خوش.